احوال شما چطوری پیرمرد؟ خیلی ممنون. خوبی؟ خیلی ممنون. آقای شما خوب انشالله. دعای شما. دکتر شادنوش رئیس مرکز مدیریت پیوند و بیماری‌های خاص وزارتخونه برطرف آقای وزیر آمدن که از آقا مرتضی و شما عیادت کنن. خیلی تورا من از شما تعریف کردم، راضی باشید. گفتم بسیار آقای خوش اخلاقی. قربون شما. بفرمایید. سلام علیکم. احوال شما؟ سلام علیکم. سلام. سلام آقا. خوبی ان شاء الله؟ یالا. خوبی؟ خوشخبر باشین. خوشخبرم خیلی خوب. آره. احوال شما خوبید انشالله. خیلی ممنون. آقای دکتر شادنوش خیلی ممنون. توی معاونت درمان وزارتخونه مسئولیت دارند. رئیس مرکز پیوند و مدیریت‌های بیماری‌های خاص و قبلا ایشون رئیس دانشگاه سمنان بودن. آقای وزیر از ایشون خواهش کردن بیان تهران که این بیماری‌های خاص که یه مقدار الان کارهاش کند داره پیش میره بهتر پیش بره. الان تمام تلاششون رو گذاشتن روی این که ما از اردیبهشت پانسمان میپلکس نداریم و میگن تحریمه و نمیاد. این پانسمان‌های جدیدم که فرستادیم همه ناراضی‌اند. دوباره یه کاری بکنن با کمک سازمان غذا و دارو انشالله بتونیم میپلکس‌ها رو تهیه کنیم. این یک. دو اینکه آمدن که شما رو ببینند. سه اینکه بالاخره خودت دیگه البته مرحله اولش این که ارز بیاد قیمتش بیاد پایین. دیگه پولشو خودشون میدن دیگه. مسلمه با ارز 20,000 تومانی میپلکس هیچ وقت 1000 سال وارد ایران نه با ارز دولتی وزارت بهداشت ارز دولتی میگیره. نه اولین مرحلهش اینه که این قضیه پیش بره. حالا شما دیگه مصاحبه بکن بلکه اصلا دیدی قیمت کل ارزم اومد پایین. یه به هر حال شما خوبی انشالله. خیلی ممنون. حاج آقا اینقدر تعریف شما رو کرد مشتاق شدیم شما رو زیارت کنیم. خیلی ممنون که اومدین. سلامت باشی انشالله. قدمتون پرمهر باشه. قربون شما انشالله که سلامتی باشه. وجودتون پرمؤثر باشه. از دعای شما انشالله دعا می‌کنیم. دعای ما هم که خدا اگر لایق باشیم مستجاب بشه. حتما دعای شما مستجاب نشه دعای کی بشه. او ماشاءالله خیلی فن بیان خوبی داره و خیلی مسلطه. حالا دیگه خوبی؟ اگه من وزیر اقتصاد می شدم که همه شیفتم می شدم. چی کار میکردی وزیر اقتصاد میشدی؟ والا حرفایی می زدم که 4 سال بعد رئیس جمهور بشم. حالا اگه رئیس جمهور بشی یه روزی مثلا کدوم وزارت خونه رو به من میدادی؟ یا اصلا نمیدادی؟ بعد در موردش فکر کنیم. چقدر منو تحویل گرفت. چون که شما تو همه زمینه‌ها خب سررشته دادی دیگه. حالا بالاخره الان فعل بدای یه قولی به ما بده. مثلا وزارت بهداشت رو به من میدادی؟ نه قوه قضاییه مال شما. ببینید هاش خانم میپلکس از اردیبهشت تمام شد. وارد کننده شرکت دایاتب بود. به دایا هم ندادن. یعنی شما الان با دایا هم تماس بگیرید پولم بدید میپلکسی نیستش که بدن. آمدیم گفتیم خب باشه پانسمان بالاخره باید باشه دیگه. وزارت بهداشت هم متاسفانه بعضی از دوستانی که همه تلاششون رو میکردن به نتیجه نمیرسیدن. آقای وزیر یک جلسه گذاشتن در دفتر خودشون و 7-8 تا انجمنی که الان مشکل داشتن ما تالاسمی، هموفیلیا، دیالیزیا اینا رو صدا کردن. توی اون جلسه آقای دکتر رو معرفی کردن به عنوان مسئولیت جدید این امور و عین جمله که من خواهش کردم دکتر مسئولیتش رو از سمنان رها کنه بیاد اینجا کار رو زمین مونده. خب بعد از اون توی حوزه آقای دکتر شروع شد مرتب ماها رو دعوت کردن. من برم، بعد از من تالاسمی بره، بعد از من هموفیلی بره، مشکلات دستشون بیاد که اصل مشکل چیه و خیلی هم جدی پیگیر باشن. به این نتیجه رسیدیم که واقعا راهی برای ورود میپلکس نیست. چند تا شرکت پانسماناشون رو معرفی کردن. ما اینو داریم. یکی دو تاشون که در لحظه ورود اصلا مردود بود. یعنی میدانستیم که چی میشه. خب حالا چطور باید این رو رد کنیم؟ آقا مرتضی باید بیاد ما بزنیم روی پان زخمش. خب این بعد بالاخره من هر کسی رو نمیتونم مثلا ما رو آرمین دیگه خجالت میکشیم امتحان کنیم. علاوه حالا رو چند مورد مثل یا زینب حتی انجام شد و دیدیم به هیچ عنوان جواب نمیده. نوعش رو عوض کردن، یک نوع دیگه بود که گفتن بهتره و دیدیم تو جایی که میپلکس نیست حالا با این شروع کنیم و خانم دکتر عبداللهی هم یه سری آزمایشات روش انجام داد.
گفتیم یه دوره بالاخره این بره، بهتر از هیچیه. که این دوره هم که رفت متاسفانه تقریبا اکثر خانواده ها نه تنها رضایت نداشتن که بیان کردن داره زخم رو بدتر میکنه. بلافاصله به اطلاع دوستان تو وزارت بهداشت رسوندیم و دیروز نه پریروز بعد از 2-3 جلسه پی در پی آی دکتر هماهنگ کردن با سازمان غذا و دارو، رفتیم سازمان غذا و دارو یه جلسه مفصل انجام دادیم. 2-3 تا شرکت معتبر رو دعوت کردن که خب حالا آقا شما هر آنچه که ارز میخواید به نرخ دولتی و راحتتون میذاریم، یه سری امتیازات هم بهتون میدیم، اگر میتونید برید میپلکس رو وارد کنید. نهایتا امید داریم ظرف چند روز آینده این اتفاق بیفته که این شرکت به قولی که داده عمل بکنه، ولی از 3 جای موازی داریم پیگیری میکنیم که عرض به خدمتتون که بشه. حالا ما همیشه یعنی میخوام بگم اینو خصوصی عرض میکنم خدمتتون، به خدا اینطور نیستش که بی خیال باشیم. من 3-4 روز پیش زنگ زدم آقای دکتر میخوام یه چند دقیقه بیام خدمتتون، رفتم یعنی خیلی عصبی بودم که اینا رو ببین خانواده ها نوشتن ناراضی اینه. خب دیدم ایشون هم دارن تلاششون میکنن، ولی من مرتب به دوستان اطلاع میدم که امیدواریم با این چیزی که جدیداً بهش رسیدیم، کمپین، خود بیماران صحبت بکنن، این یه تلاشی رو بکنه تو دنیا که بالاخره اونا هم آبروشون رو حفظ کنن که آقا ببخشید پانسمان آقا مرتضی، پانسمان فاطمه ایمن، پانسمان 600 بیمار مظلوم تو ایران چه ربطی به تحریم داره؟ واقعا همه ما تلاشمون اینه. خدای دکتر هاشمی در رأس همه تو وزارت بهداشت واقعا دنبال اینه که شما بیمارای خاص و اینها واقعا دغدغه دیگه ای نداشته باشه. مشکلاتشون هم زیاده دیگه که خودش که مستقل نیست. بله، ولی یعنی اون چه که وجود داره و ما همه تلاشمون رو میکنیم انجام بدیم اینه که واقعا با همه وجودمون تلاشمون رو بکنیم، کارمون رو بکنیم. ولی هم شما هم مادر هم بقیه بیماران واقعا چشم امیدمون به جاهای بالاتر، یعنی بدون دعای شما کارهای ما نمیتونه نتیجه بده. اینه که حتما ما و کسایی که واقعا دغدغه دارند و دلشون میخواد که شما رنج کمتری ببرید رو دعا کنید که به حرکت‌های ما خدا برکت بده. اگر خدا کمک انشالله بکنه و ما هم انشالله از وظایفمون کوتاهی نکنیم، انشالله آینده بهتر خواهد. این آقای دکتر به من دادن متعلق به شماست. سلامت باشید یا علی. دعا میکنه انشالله. بازم تشریف بیارید. انشالله میام. اگه شد من میام خانه بیارید. حتما منم میام. باشه حتما انشالله. حرفای بسیاری هست خلاصه. حتما انشالله. هر وقت بگید میام انشالله. باش. موفق باشی. خوشحال شدم. خدا حافظت باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. احوال شما؟ حال شما خوبه؟ شما خوب هستید؟ احوال شما؟ حال شما خوبه؟ احوال شما؟ حال شما خوبه؟ شما خوب هستید ان شاء الله؟ سلامت باشید. احوال شما؟ خوش آمدید. الهی به اون خوبه شما؟ دلم خیلی براتون تنگ شده بود. تماس که گرفتم. آره. پاسخ ندادیم. گفتم حتما درگیر. تلفنتو سیو حتما ندارم. روزا اصلا روزای خوبی نیست برای ما. بنیاد مستضعفان ملک دیگه تقریبا گرفت با همه شعارهایی که داد و عکسایی که با بچه‌ها گرفت و گزارشاتی که الان همه اتاقامون رو خالی کردند، فقط اتاق من هست و همه بچه‌ها این 12 نفر توی اون اتاق میشینند. سالنمون که همون نمازخونمون بود گرفتند، تابلومون رو آوردن پایین، به این ملک هم نیاز ندارند، ادامه این ملک هم خالیه. وزارت بهداشت هم پانسمانامون رو نمیتونه بده. اینا که جدیدا که اصلا خوب نیست. این مشکلات اینقدر زیاده که من به شما بگم شاید قبولش براتون سخت باشه. من که نمیتونم بگم تحریم چه میفهمه چیه؟ میگه به زخم میشه بگی تحریم. خلاصه همه این دوندگی‌ها دیروز یا پریروز بود دوباره. دیروز این جلسه‌ای که گذاشتیم اون شرکت قول داد. دیروز بود. دیروز. پریروز. تو نبودی؟ نه من دفتر بودم.
پریروز. پس اون یه روز قبلش بود. پریروز قول دادن که یه شرکتی که حالا وابسته است ما میاریم میپلکسو. انشالله که خداوند کمک میکنه. آفرین. آرسی قشنگی. من اینه که نگاه میکنم میگم کاش زندگی ها تو اون دوره بود. میدونی؟ نه موبایل بود، نه فضای مجازی بود، نه توقع بود، نه میشستن زیر یه کرسی ساده همه با هم دوست بودن. 3 2 1 حال شما خوبه؟ احوال شما؟ حال شما خوبه؟ خوبید شما؟ بهترید؟ خب شما خوب هستید انشالله؟ متشکرم، ممنون. اوضاع احوال چطوره؟ آخرین بار بالون زدی بهتر شدی؟ خیلی بهتر شدی؟ چه ماشین برقی خوبی هم داری؟ بنزه؟ نه چیه؟ ویلچر که میدونم ویلچره، ولی کار خوبی کردید از اینا گرفتید که خودش کمک بکنه. زنده باشید. بعد از بالون یه چیز دیگه بود. چی بود؟ بعد از اینکه بالون زدی یه اتفاق اتفاق افتاد. اون که انشالله مشکل جدی نبود که. نه خدا رو شکر رفت شد. شما نقاشی هم میکشید؟ شهرستان بودم. چی؟ شهرستان بودم. شهرستان بودی؟ برکنم شهرستان بودم. دوستم توی بابور دارم. آفرین. واقعا شما کشیدی؟ بله. ندا شاه مرادی سال 85. احسن. آفرین. بعد اونو دیشب کشیده. آفرین. اینه دیروز ساله کشیدی؟ بله. یعنی احتمالاً متوجه شدی دیروز من میخوام بیام اینجا؟ نمیدونستم. مامان گفت شروع کردن. مامان زنگ زد گفت یعنی قبل از این که اصلا من بگم همین دیروز شروع کردی؟ بله. اتفاقی. بله. و امروز من اومدم. آفرین. دو یه سایزان و یه قلم و همین دفتره. بعدش هم طرح کلی رو میکشم و بعدش هم یواش شروع میکنم به کشیدنش. کاملش میکنم. یعنی یکی از عکسای اینستاگرام رو منو نگاه کردی و بله. آفرین. خیلی خوبه. به. من بابت این نقاشی هدیه بسیار خوب به تو میدم. خیلی خوشم صفحه میاد. قبلیاش هست. صفحه قبلیاش؟ آفرین. خیلی نقاشی زیبا. به. دوتا هم توی راهرو داره. بله تو راهرو رو دیدم. شما مشکل دندانت چطوره؟ دندونم دیگه نمونده بسا. کشیدی همه رو؟ نه افتاده. این اصلا دندون نداری؟ نه. باز کن دندون. هیچی؟ بهترین کاری کرد. اول آخر همه همون با دندونام رو بکشیم. خیر انشالله. حالا این عمل بالون و اینا هم که انجام دادی احتمال یکم راحت تر شدی. انشالله که دیگه اصلا احتیاجی به عمل جراحی مری و این حرفا نداشته باشی. حالا حتما خانه ایبی جدید افتتاح شد، بیاید اونجا سر بزنید. بقیهش خدا بزرگ. خب من دوست دارم اینو قبول کنم، ولی همونی که برای من نقاشی کشیدی کفایت میکنه. متشکرم. من دوست دارم اینجا پیش خودت باشه چون زحمت کشیدی و اینو مال من ولی پیش خود شما بمونه. بذار اینجا. من قبول کردم، این از شما قبول کردم. خیلی متشکرم، ممنون. ولی چون زحمت کشیدی و خیلی نقاشی زیباییه، اینجا پیش خودتون بمونه. بعد اگر خانه ایبی که انشالله جدیدش افتتاح شد یک گالری اونجا میخوایم بزنیم، اگر دوست داشتی اینو بیار اونجا به نام خودت میذاریم تو گالری خانه ایبی که مشخص باشه اینو شما کشیدید. ولی ممنونم از هدیه‌ای که به من دادید. این هدیه است که ایشون حتما چندین روز وقت گذاشته و این نقاشی به این زیبایی رو خلق کرده و ممنونم. اما حالا دوست دارم همینجا بمونه تا اون گالری. ولی خب خیلی لذت بردم از این، یعنی شاید جزو بهترین هدایایی باشه که به من دادن و خیلی زیبا.
دعا کن برای ما. خیلی متشکرم.